نکته مهم این است که وقتی ما توبه و استغفار به درگاه خدا رو وسیله‌ای قرار دادیم تا خدا از گناهان ما بگذرد، یه حالتی در ما پیدا میشه، تنفر از گناه، براءت از اون کسانی که ما رو در داخل شدن در این گناه سهیم بودن و نقش داشتن. انسان در واقع وقتی گناهی رو مرتکب شد متنفر میشه از کسانی که او رو کمک کردن تا به این گناه دست بزنه. در واقع این شرمندگی و این تنفر از گناه یک وسیله بسیار خوبی است. خوب دقت بفرمایید، این وسیله و این حالت اونقدر ارزش داره و خدا دوست دارد که حساب نداره، و در مقابل شیطان و شیطان صفتها از این حالت من و شما خیلی بدشون میاد. چرا ما وقتی گناهی، خطایی، کوتاهی در تکلیف الهی داریم بعدش شرمنده میشیم؟ یکی از دانشمندان غربی که متخصص در شیوع فحشا و مبلغ ابتذال در جامعه اسلامی و به خصوص در جوانها هست، یه وقتی اعتراف کرده بود، گفته بود ما خیلی تلاش میکنیم از طریق رسانه ها، از طریق برنامه های مبتذل و فساد آفرین جوانها رو فریبشون میدیم، گولشون میزنیم، تو جامعه، تو خانواده، تو خانه هاشون، تو خلوت هاشون نفوذ میکنیم، اینها رو منحرف میکنیم، اما بعدش اینا احساس شرمندگی میکنن از گناهی که انجام دادن. اینا احساس خجالت بهشون دست میده، اینا پشیمان میشن از اینکه چرا گناه انجام دادن. میگن این حالت که در اینا پیدا میشه همه نقشه ها رو ما رو به هم میزنه. دقیقا همون حرفی است که شیطان میزنه. یعنی این مروجین فساد که این روزها و این ایام و با این فناوری های جدید و تکنولوژی جدید از طریق ماهواره ها، اینترنت و امثال اینها فساد رو در جوامع مختلف، به خصوص جوامع اسلامی و به خصوص جوانان شیعه سعی میکنن این فساد رو گسترش بدن. اینا از این ناراحتن. چرا یک جوان، چرا یک انسان گناهکار از گناهی کرده پشیمان میشه؟ چون وقتی پشیمان بشه بر میگرده. پشیمانی شبیه حرکت کردن در یه جاده اشتباهه. اگر راننده‌ای فهمید مسیر رو اشتباه رفته، از لحظه‌ای که فهمید اشتباه رفته دیگه ادامه نمیده به این مسیر، بر میگرده. آدمی که گناه میکنه، خطا میکنه، وقتی متوجه شد به برکت اون حسی که خدا و اون حالتی که در وجود ما تعبیه شده، آدم ناراحت شد، شرمنده شد از گناهی که انجام داده، بر میگرده. دشمنان نمیخوان ما برگردیم از اون حالت، نمیخوان برگردیم از گناه. این درسی است که ما از پدرمون حضرت آدم و مادرمون حضرت حوا گرفتیم. این دو بزرگوار در یک مقطعی از ابتدای زندگیشون که هنوز دشمن را اونجوری که باید نشناخته بودن، از وسوسه های او اونجوری که باید آگاه نبودن و مبتلا شدن به اون کاری که نمیبایست انجام بدن. وقتی که اون کار انجام شد، هر دو فوراً به درگاه خدا انابه کردن، گفتن ربنا ظلمنا انفسنا، خدایا ما بد کردیم، و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین، خدایا اگه تو رحم نکنی، اگه ما رو نبخشی، ما جزو خسارت دیدگان. و همچنین یک پیغمبر دیگر علی نبی جناب علیه و علیه السلام، جناب یونس پیغمبر. جناب یونس پیغمبر یک عملی رو باید انجام نمیدادن، انجام دادن. یک کاری رو باید میکردن، نکردن. باید ترک نمیکردن، اون جامعه رو ترک کردن. بعد متوجه این رفتار خودشون شدن. وقتی مبتلا شدن به اون برنامه که در شکم اون ماهی قرار گرفتن، به خدای تبارک و تعالی عرض کردن لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این همون حالتها، یعنی برمیگرده به خودش. آدم گناهکار، آدم خطاکار، آدمی که اشتباه کرده، به خودش نهیب میزنه، به خودش میگه چرا این کارو کردی. ولذا خدای تبارک و تعالی میفرماد که
ما دعای جناب یوسف رو، ذکر او رو قبول کردیم. فاستجبنا له و نجیناه من الغم. آی مردم، وقتی برگردی به خدا بگی بد کردم، خدا قبول میکنه. و نجیناه من الغم، او را از غم نجاتش دادیم. برای اینکه به شما مردم هم خدا پیام داده باشه، گمان نکنید این بخشش و مغفرت مخصوص جناب یونس بود. میفرماد و کذالک ننجی المؤمنین. همین برنامه رو برای همه داریم. ما هر مؤمنی راهی رو اشتباه رفت، خطا کرد، برگرده، ما میپذیریمش. اما شیطان اینجوری نیست. شیطانیان اینجوری نیستن. شیطانیان اینجوری هم. خوب دقت کنید، اگر کاری انجام بدن، عبادتی، خدمتی، خودشونو طلبکار خدا میدونن، برخلاف مؤمنین. مؤمن وقتی عبادت میکنه خودشو طلبکار خدا نمیدونه. اگه خدا توفیقش داد نمازی خون، صدقه‌ای داد، خمس و زکاتی داد، جبهه‌ای رفت، جانباز شد، شهادت نصیب خانوادهشون شد، در راه خدا کار خیر انجام داد، نماز جماعت، نماز جمعه، در امور خیر دیگه، کمک ایتام، بی سرپرستا، برای آزادی زندانیان بیگناه هزینه کرد، بالاخره کار خیری که انجام داد، خودشو طلبکار خدا نمیدونه، فقط شکر میکنه. خدایا شکرت که من این توفیق رو پیدا کردم، این خدمت رو انجام دادم. اما شیطان اینجوری نیست. شیطان اگر یه 2 رکعت نماز بخونه که 6000 سال این نمازش طول کشید، اما خودشو طلبکار خدا میدونه، این خیلی بده. 2، شیطان وقتی گناه و لغزشی کرد نمیگه انی کنت من الظالمین، نمیگه ظلمت نفسی. میدونی چی میگه؟ میگه رب بما اغویتنی. به خدا میگه خدا تو منو گمراه کردی. عوض این که من غلط کردم، من بد کردم، الهی العفو، به خدا میگه خدا تو منو گمراه، حالا که منو گمراه کردی، منم لاقعدن لهم صراطک المستقیم، سر راه تو میستم، مسیر مستقیم تو رو کمین میکنم. مؤمنین را، کسانی که میخوان از این طریق برن، به راه مستقیم برن، اینها رو منحرفشون میکنم. این کار شیطانی است. مردم هوشیار باشید. شب احیاست، شب 21، یکی از بهترین کارها در شبهای احیا فهم معارف دین و احکام دینه. شیطان و راههاشو بشناسیم. شیطان وقتی عبادتی بکنه، خدمتی بکنه، خودشو طلبکار خدا میدونه، و لذا وقتی خدا بهش گفت که به همه فرمود سجده کنید، من جمله به شیطان گفت سجده کن، سجده نکرد. فرمود که وقتی گفتم همه سجده کنن، تو چرا سجده نکردی؟ به خدا گفت که چون منو از آتش آفریدی، آدمو از خاک، آتش از خاک بهتره. خدا فرمود تو را نمیاد که تکبر به خرج بدی. چرا تکبر ورزیدی؟ برو که تو از فرومایگانی، انک من الصاغرین، تو از فرومایگانی. عبادت کرده، خدا بردشون بالا پیش فرشتگان، مقام بهش داده، حالا خودشو طلبکار خدا دیده. آدمای شیطان صفت همین جورن. گاهی به بعضی از این مشرکین میگفتن که شما چرا بت میپرستید؟ آخه خدا که هست، خداست خالق شما، چرا سراغ بت ها رفتید؟ خوب گوش کنید چی میگفتن. وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء. این خواست خدا بود. خوب دقت کنید. آدمای گناهکار رذل و پست گناه که میکنن هیچ توجیه میکنن گناهشونو، میگن چرا بت میپرستید؟ میگن اگه خدا نمیخواست ما بت پرست نمیشدیم. خب مگه خدا به اجبار افراد رو به توحید و عبادت وامی دارد؟ خدا بنا نداره کسی رو مجبور کنه به عبادت. انا هدیناه السبیل، خدا راه رو نشون میده، اما شاکرا و اما کفورا. بنا نیست کسی به زور بیاد در مسیر مستقیم. بنابراین اگر چنانچه مرتکب گناهی شدیم، قدم اول اینه، اول اقرار و اعتراف کنیم و اظهار شرمندگی به درگاه خدا، بگیم خدایا بد کرد. این اولش.
قرآن میفرماید انما التوبة علی الله للذین یعملون السوء بجهالة ثم یتوبون من قریب. بابا اگر خطا کردی، خیلی خوب، تو میگی من انسانم، ممکن الخطا هستم، ممکنه خطا کنم، بسیار خوب. حالا که خطا کردی اولا اقرار کن که بد کردی، ثانیاً توبه کن، ثالثاً این توبت هم سریع باشه. ثم یتوبون من قریب، زود از کار زشت، زود از مسیر اشتباه که رفتی برگرد. اولئک یتوب الله علیهم، اینا توبهشون پذیرفته است. ولی اون کسانی که کار زشت میکنن، عرض میکنم که توبه هم تأخیر میندازن، میگن حالا دیر نمیشه. حتی اذا حضر احدهم الموت، نزدیکی که از این دنیا بناس بره و حضرت عزرائیل یا فرشتگان مأمور او میان، قال انی تبت الان، من حالا میخوام توبه کنم. قرآن میفرماد ولیست توبة للذین یعملون السیئات حتی اذا حضر احدهم الموت قال انی تبت الان. این توبه به درد نمیخوره، این توبه پذیرفته نیست. نکته دیگر، مرحوم شهید ثانی رضوان الله تعالی علیه کتابی دارن به نام کشف الریبه. در این کتاب یه حدیثی ذکر کردن، مردم بشنوید این حدیث شهید ثانی رو. در کتابش یه نکته مهمی درش هست و اون نکته اینه: برادران و خواهران، گناهی که ما مرتکب میشیم گاهی آثار شوم این گناه و نکبتش دیگران رو هم میگیره. گناه رو من کردم اما نکبتش دیگران رو هم میگیره. آدم گناهکار چقدر باید پست و رذل باشه ببینه او گناه میکنه، دیگران در رنجن و این توبه نمیکنه.